درود و عشق به دوستان عزیزم. امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. آموزش این کیف زیبا رو من براتون آماده کردم که با 380 گرم نخ کاغذی و با قلاب شماره 3.5 بافته شده. پهنای کار حدوداً 41 سانتی متر و بلندی کار از قسمت وسطش 33 سانتی متره. میریم با هم دیگه آموزش این کیف زیبا رو داشته باشیم. برای بافت این کیف تعداد زنجیرهایی که میزنیم حتما باید مضربی از 3 باشه. یه گره خفت اول میزنیم. بعد من در اینجا 36 تا زنجیره میزنم. 36 که مضربی از 3 هست به اضافه 2 تا برای لبه. پس 1 2 3 36 تا زنجیره میزنیم و برمیگردیم. خب من 36 تا زنجیره زدم. 2 تا هم اضافی میزنیم برای لبه کار. الان میایم از 1 2 3 4 زنجیره چهارم شروع میکنیم به بافت پایه بلند. این کیف کفی بیضی داره که با پایه بلنده. دوباره توی همون خونه یه پایه بلند دیگه میزنیم. پس شد 1 2 3 3 تا پایه بلند. بعد میریم توی خونه های بعدی هر کدوم یه دونه پایه بلند میبافیم. ببینید توی هر کدوم یه دونه پایه بلند میبافیم تا برسیم به اول رجمون. پس میریم تا اینجا تا آخر کار پایه بلند میبافیم و برمیگردیم. خب رسیدیم به دونه اول بافتمون. توی این خونه باید 6 تا پایه بلند ببافیم. این 1 این 2 3 4 5 و 6. 6 تا پایه بلند بافتیم. حالا شروع میکنیم از این قسمت روی هر پایه یه پایه میبافیم. این نخ رو هم حین بافت مخفی میکنیم. پس شروع میکنیم به زدن پایه بلند. توی هر کدوم یه دونه پایه بلند. این پایه بلندا رو میبافیم تا برسیم به این قسمت. خب رسیدیم به این سر بافتمون. اول کار ما 3 تا پایه بلند داشتیم. هر کاری که ما این طرف انجام میدیم با این طرف باید قرینه هم باشه. این طرف ما 6 تا پایه بلند زدیم. اینجا هم اول کار 3 تا زدیم. الان هم 3 تای دیگه میبافیم. 1 2 و 3 که قرینه هم بشن. خب برای اتصال الان میتونیم بست بزنیم اینجا و بعد 3 تا زنجیره برای شروع کار. یه کار دیگه هم میتونیم انجام بدیم. ببینید از این نخ پشتی بیایم و این نخ رو بیرون بیاریم. اینطوری دیگه رد کارمون مشخص نمیشه. بعد همونجا میایم به جای 3 تا زنجیره که به عنوان یه پایه هست میایم و یه پایه کوتاه میزنیم و روش یه زنجیره. این میشه در حکم یک پایه. الان توی این رژ ما این 6 تا دونه‌ای که ما توی یه دونه خونه بافتیم این 6 تا باید تبدیل به 12 تا بشه. پس این یه دونه پایه بلند که اینجا ما زدیم همونجا یه پایه بلند دیگه هم میبافیم. دوباره میریم تو خونه بعدی 2 تا میبافیم. 1 2
و تو خونه بعدی هم 2 تا. 1 و 2. ما 3 تا این ور رو اول کار بافته بودیم، 3 تا هم پایان کار. پس این الان شد 6 تا. دیگه روی هر خونه یه دونه پایه میبافیم. پایه بلند تا برسیم به اون 6 تای این سر کارمون. خب ببینید رسیدیم به این 6 تا. 1 2 3 4 5 6. اگه اشتباه میکنید میتونید با مارکر مشخص کنید. توی هر کدوم از اینا 2 تا باید ببافیم که این 6 تا تبدیل به 12 تا بشه. این 2 بعدی هم 2 تا 3 4 بعدی هم 2 تا 5 6 بعدی هم 2 تا 7 8 بعدی هم 2 تا 9 10 و بعدی هم 2 تا که آخرش هست 11 و 12. دیگه بعد توی هر کدوم از اینا یه دونه پایه بلند میبافیم. تا برسیم به این قسمت. خب ببینید رسیدیم به این 3 تای آخر. توی این 3 تا هم باید هر کدوم 2 تا ببافیم. 1 2. گفتیم 2 طرف کارمون باید قرینه باشه. توی بعدی هم 2 تا 1 2 و توی بعدی هم 2 تا 1 و 2. خب به آخر رج رسیدیم. میام اتصالمون رو انجام بدیم. از این قسمت اینو میگیریم و از اینجا بیرون میاریم و همونجا یه دونه پای کوتاه میبافیم و روش یه زنجیره که در حکم یه دونه پای بلنده. الان میخوایم رج سوم شروع کنیم و آخرین رج کفی رو. خب رج سوم از کفی رو میخوایم شروع کنیم. اومدیم یه پای کوتاه و یه زنجیره زدیم که در حکم یک پایه هست. الان میایم همونجا یه دونه پای بلند میبافیم که بشه جفتی، یعنی 2 تا پای بلند. بعدی رو میایم تک میبافیم. بعدی جفتی 1 2 بعدیش تک بعدیش جفتی 1 2 و آخریش تک میبافیم. خب گفتیم ما هر کاری که این ور انجام میدیم باید این طرف هم انجام بدیم که قرینه هم بشه. میایم الان روی هر کدوم از اینا یه دونه پایه بلند میبافیم تا برسیم به اولین 2 تاییمون. پس پایه بلندامونو میبافیم تا برسیم به اولین 2 تایی. میبافیم و برمیگردیم. خب رسیدیم به اولین جفتی. این طرف ما اومدیم با تک تموم کردیم. پس اینجا هم باید دونه اول این جفتی ها رو تک ببافیم. اولی تک میبافیم، بعد جفتی، یعنی 2 تا توی یه خونه، 1 2 بعدی تک، بعدی جفتی، 1
دو. بعدی تک، بعدی جفتی. 1 2. خب ببینید الان رسیدیم به وسط کارمون. این طرف هم باید قرینه این ور باشه. پس ما میایم اینجا دوباره یه جفتی میزنیم. 1 2. بعدی تک میزنیم. بعدی جفتی. 1 2. بعدی تک، بعدی جفتی. 1 2. و آخری هم تک میزنیم. ببین دونه آخری جفتی ها هست. دیگه بعد روی هر کدوم یه دونه پایه میبافیم. 1. روی هر کدوم یه دونه پایه بلند میبافیم. خب ببینید رسیدیم به این طرف کارمون. اولی رو این اولین دونه دوتایی هست، یعنی اولین جفتی. ما میم اولی رو تک میبافیم. بعدی جفتی. 1 2. بعدی تک. بعدی جفتی. 1 2. بعدی تک و آخرین رو جفتی میبافیم. 1 2. اولین پایمونم جفتی بافتیم، آخرینم جفتی شد. قرینه اینجا و میایم اینجا بست میزنیم. این پایه رو میگیریم و از اینجا بیرون میاریم و کفی ما الان دیگه تموم شد. میریم یه اتوی بخار میزنیم و برمیگردیم. خب دوستان عزیز، من به کفیم یه بخار دادم که الان برای من اگه بخوام اندازش رو بگم حدوداً 30 سانتی متر و پهنای کارمونم 10 سانتی متره. خب الان میخوایم بافت دیواره رو شروع کنیم. خب میایم بر روی هر کدوم از این پایه ها یه دونه پایه کوتاه میبافیم. ببینید یه دونه پایه کوتاه روی هر کدوم از پایه هامون میبافیم دور تا دور. دور تا دورش میبافیم و برمیگرد. خب یه ردیف پایه کوتاهمون رو زدیم. الان میایم برای بستش. ببینید دوباره میایم از این پایه کوتاه که زدیم و زنجیر روش میایم از خونه پشتیش میگیریم و اینو بیرون میاریم. عنوان بستمون. همینجا شروع میکنیم به زدن یه پایه کوتاه. و یه زنجیره روش. دوباره همونجا 2 تا پایه بلند میزنیم. 1 2 که با اون اولی شد 3 تا پایه بلند. خب 1 2 تا خونه رها میکنیم. توی سومی 3 تا پایه بلند میزنیم. 1 2 و 3. دوباره 2 تا خونه رها توی سومی 3 تا پایه بلند. 1 2 3. دوباره
2 تا خونه رها توی سومی 3 تا پایه بلند. اینو دور تا دور انجام میدیم و برمیگردیم. خب ما این رج رو تموم کردیم. ببین دوستان، چیزی که میخواستم بگم، اگه که شما در حین باف اینجا 3 تا زنجیره خونه زیاد آوردین، اگه بخوایم 3 تا رو ول کنیم و بریم ببافیم یه شکل خوبی نمیگیره. پس وسطش مثلا وسطش میایم دوباره یه پایه 3 تایی میبافیم، یعنی وسط این 3 تا زنجیره. الان میایم دوباره بستمون رو انجام میدیم. و دوباره میخوایم رج بعد رو شروع کنیم. الان میایم باید بین این حفره ها ما بافتمون رو انجام بدیم. پس میایم از اینجا وارد میشیم، میبافیم پایه کوتاه و زنجیره. این شد یه دونه پایه بلند. همونجا 2 تا پایه بلند دیگه‌مونم میبافیم. این 1، این 2 و میریم بین این 3 تایی‌ها. این 1، این 2 و اینم 3. دیگه بافت ها بین این 3 تایی‌ها انجام میگیره. این رجم تا آخر میبافیم. اتصالش هم دیگه مثل همین رج دومه، اتصال همه رج ها مثل همین جاست دیگه. رج های بعد هم بین همین حفره ها بافته میشه. میریم تا اندازه مورد دلخواهمون که من میخوام 10 رج از این مثلثی ها ببافم. این دیگه کاملا سلیقه‌ایه. میریم میبافیم و بعد برمیگردیم. خب دوستان، من 17 رج بافتم و الان میخوام دسته هاش رو با هم دیگه ببافیم. کیف من یه خورده بزرگ شده. با 36 تا زنجیره که سر انداختم و 17 رج بافتم به نظر یه خورده بزرگ میاد. شما میتونید با 30 تا زنجیره و این مقدار هم با 13 رج ببافید که اون موقع یه خورده کیفتون جمع و جورتر میشه. الان بریم برای بافت طرفین کیف. من یه طرفش رو بافتم و طرف دیگه‌ش رو با هم دیگه میبافیم. ببینید کیف رو قشنگ میذاریم و نقطه وسطش رو پیدا میکنیم. یعنی از اینجا باید درست بذاریم روی هم دیگه و قشنگ صاف کنیم تا نقطه وسطش پیدا بشه و با مارکر مشخص میکنیم. الان با مارکر این قسمت رو مشخص کردیم. میایم این قسمت هم درست نصفش رو به دست میاریم که برای من تقریبا 8 تا شده. 8 تا این ور، 8 تا اون طرف. با مارکر دوباره مشخص میکنیم. یه خونه هم فاصله میدیم که درست دسته هامون پیوسته نباشه. میایم و یه گره میزنیم. الان نخ میندازیم سر قلاب. از این قسمت ببینید اینو فاصله میندازیم و از اینجا شروع میکنیم. این مارکر رو بیرون میاریم. از همینجا شروع میکنیم به بافتن. اینو 2 تا یکی میکنیم. ببینید 3 تا نخ سر قلاب داریم که این 2 تا رو با هم دیگه یکی میکنیم. الان 2 تا نخ سر قلاب داریم. اینجا میایم و میریم تو خونه بعدی 3 تاشو، یعنی 3 تا مثلثی رو میبافیم. این 1، این 2 و اینم سومین مثلثی. این کاری که ابتدا انجام دادیم میتونستیم 3 تا زنجیره هم بزنیم ولی یه بافت ناهمگونی بهمون میداد. اینطوری خیلی بافتمون شکیل تر میشه. الان میریم توی هر کدوم از اینا این نخ رو هم همراه خودمون میبافیم. یعنی موقع بافت میبافیمش. توی هر کدوم از اینا 3 تا میبافیم. 3 تا مثلثی، یعنی 3 تا پایه بلند. این 2 و اینم 3.
دوباره تو بافت تو خونه بعدی هم همینطور. اینو ادامه میدیم تا برسیم به اون سر بافتمون. ببینید رسیدیم به آخر رجمون، یعنی اینجایی که مارکر داریم. گفتیم یه دونه خونه فاصله میذاریم. الان این سه تاشو ما سه تا پایه بلندمون رو بافتیم، ولی اینو دوتایی با هم دیگه یکی نکردیم. میایم میریم و توی این خونه یه پایه بلند نصفه میزنیم، بعد این سه تا رو با هم دیگه یکی میکنیم. الان برای که بیایم رج بعد 3 تا زنجیره بزنیم دوباره میتونیم این کار رو انجام بدیم. ببینید اینو انگشت میذاریم، این دونه رو میگیریم، بعد میریم زیر این دوتا نخ رو بیرون میاریم و این دوتا رو با هم دیگه یکی میکنیم، یه زنجیره میزنیم. این در حکم 3 زنجیره هست. اول بافتمونه و یه بافت شکیل و زیبایی بهمون میده. بعد میریم از داخل و شروع میکنیم به بافتن. 1 2 و 3. دوباره تو هر کدوم از اینا 3 تا میبافیم تا برسیم به این سر رج. من دوباره یه بار دیگه باهاتون انجام بدم که قشنگ متوجه بشید. ببینید دوستان رسیدیم به انتهای رج. اینا 3 تاشو ما میبافیم، ولی این دوتا رو با هم دیگه یکی نمی کنیم. دوباره نخ سر قلاب میایم از اینجا. میتونیم از خود از این قسمت وارد بشیم. ببینید اینجا میتونیم هم از این زنجیره دیگه، این اختیاری، وارد بشیم. این دوتا رو با هم دیگه یکی میکنیم و بعد این 3 تا رو با هم دیگه یکی میکنیم. این سر بافتمون یه حالت زیبایی به خودش میگیره. حالا برای اینکه برگردیم زنجیره نزنیم میایم اینو نگه میداریم، این دوتا رو قلاب میکنیم زیر این دوتا. این دونه آخر رو کاری نداریم باهاش، نخ سر قلاب بیرون میاریم. 2 تا نخ داریم با هم دیگه یکی میکنیم و یه دونه زنجیره میزنیم. کار رو برمیگردونیم و دوباره شروع میکنیم به زدن ستایی. این ستایی ها رو تا جایی ادامه میدیم که این پهنای کارمون این قسمت برسه به 3 تا ستایی. این قسمت از کارمون بشه 3 تا. پس میریم انجام میدیم و برمیگردیم. خب ببینید دوستان، من بافتم و تا جایی ادامه دادم که این دستای ستایی شد 3 تا 1 2 3. من این طرف بافت رو کامل کردم. ببینید الان ما اینجا هستیم. یه رج 3 تا از اینا داریم، یه رج 2 تا، یه رج 3 تا، یه رج 2 تا تا انتها. 10 رج هم بافتم. الان برای که ادامه بدیم باید رج بعد رو رج 2 تایی مثل رج های قبل میایم از این 2 تا اینو بیرون میاریم، یه پایه کوتاه و یه زنجیره. کار رو برمیگردونیم. الان این رجیه که باید 2 تا دسته ستایی داشته باشیم. پس میایم اینجا بین این ستایی ها دوباره ما 3 تا پایه بلندمون رو میبافیم. 1 2 و 3. اینجا هم یه دونه، 1 2 و 3. توی این زنجیره‌ای که روی این پایه کوتاه بافتیم میایم یه دونه پایه بلند میبافیم برای اینکه اینا همه در یه راستا باشه. پس این الان شد 2 تایی. خب الان میخوایم بریم برای رج بعد. رج‌های قبل وقتی میخواستیم به جای 3 زنجیره همون پایه کوتاه رو ببافیم میومدیم از این 2 تا، ولی اینجا بافتمون کامله. میایم از این رج قبل، ببینید اینو میگیریم و خود رجی که الان داریم میبافیم این میگیریم و
قلاب رو بیرون میاریم. الان این دوتا رو با هم دیگه یکی میکنیم. یه زنجیره میزنیم، میریم برای رج بعد. این رجیه که باید 3 تا ببافیم مثل این. پس میایم اینجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافیم که با این یه دونه بشه 3 تا. این قسمت هم 1 2 3. اینجا هم بین این و اینم میایم میبافیم 1 2. ولی پایه آخر رو میایم داخل این زنجیره میبافیم برای اینکه شکل کارمون اون قسمتش درست زیبا بشه. خب الان میخوایم بریم رج بعد. دوباره ببینید میایم اینجا از پایه قبل این نخ رو میگیریم اینجا، از اینجا هم نخی که داریم میبافیم این قسمت، یعنی این نخ رو میگیریم با این و این دوتا رو میگیریم و قلاب رو بیرون میاریم. یه پایه کوتاه، یه زنجیره. برمیگردونیم کارمون رو. الان باید دوتایی ببافیم. پس میام اینجا 1، یعنی 2 تا بسته ببافیم. 1 2 3. این قسمت هم 3 تا میبافیم. 1 2 و 3. یه دونه پایه هم میایم روی این زنجیره میبافیم. ببینید این پایه کوتاه و زنجیره، میایم روی خود زنجیره هم یه دونه پایه بلند میبافیم. الان دوباره میخوایم برگردیم. ببینید این نخ رو میگیریم اینجا و این بیرون میاریم، یه پایه کوتاه، یه زنجیره و کار رو برمیگردونیم. الان باید اینجا بافت بزنیم 3 تا. یه دونه پایه بلند که داشتیم 2 تای دیگه هم میبافیم. این کار رو ادامه میدیم تا من اون قسمت رو 10 رج بافتم، این قسمت رو 9 رج میبافم برای اینکه آخرش تناسب کارمون حفظ بشه. من میبافم و برمیگردم. خب من کارم رو تموم کردم. ببینید اینجا همونطور که گفتم این قسمت 3 تاییه و این قسمت 2 تایی برای که تناسب کارمون حفظ بشه وقتی میخوایم با هم دیگه بدوزیمش. الان میام از این قسمت این نخ و زیادی نخ رو بین اینا مخفی میکنیم. اینو تا انتها مخفی میکنیم. با سوزن هم البته میشه انجام داد. در ضمن اگه دوست داشتیم میتونیم بند کیفمون رو کوتاه‌تر یا بلندتر، دیگه این سلیقه‌ایه. من 10 رج بافتم، شما میتونید کمتر یا بیشتر ببافید. خب اینا رو از این قسمت بیرون میاریم و زیادی کار رو قیچی میکنیم. خب این دوتا رو میذاریم روبروی هم دیگه برای اینکه کار یک دست و بدون برجستگی داشته باشیم بهتره که از سوزن و نخ استفاده کنیم. یکی به یکی اینا رو با هم دیگه ببینید میدوزیم. این یه بار میدوزیم، بعدم دوباره برمیگردیم. اینو تا پایان کار ادامه میدیم.
اینم آخریش. و دوباره یه رج دیگه هم میبافیم. ببینید یعنی یه دور دیگه هم میدوزیمش که محکم بشه. اینا دوباره تا آخر میدوزیم. رسیدیم به آخر کار. اینجا رو یه دونه گره میزنیم برای محکم کاری و نخمون رو از بین اینا رد میکنیم. و قیچی میکنیم. اینم از بند کیفمون. خب کیف قشنگ ما به پایان رسید. بندش هم بافتیم با هم دیگه. امیدوارم که از دیدن این کار لذت برده باشید. ممنون که با من همراه بودید.